اینجا کوفی سر خط گیوتینشه، میز جوشه، نانما، خازن پرکن، خود خازن ورق از اون تو میاد بچه ها هم خوابن. این هم آقا رضا خوابه، این هم او آقا رضا یکیه. زنده باشید. موتورگیری بوده، این دستگاه داره خوشگل تولید میکنه. این دستگاه رو آقا فضلالله طراحی کرده و ساختش هم کار من بوده، همش خودم، کمک بچه ها. البته تنهایی خود نمیشه. اینم آقا محموده. حاج محمود خسته نباشید. اینم بچه است که داره میره سرش در بیاد. اینم میز جوششه. محمود این فیلمو بذار برای خودم. زنده باشی. خنک کننده شه، جوش میده. این میز فرمینگه، ور میده بهش. خنک کننده است. بعد جوش آسبابون پرش میشه. تابلو برقاش کار حاج محمود. میز جوش این میز سایزینگه، سایزش میکنه. آقا رضا خسته نباشی. ترکتاشن اینا دیگه فرمش میدن، اینا دیگه میکنن پروفیل دلخواه مورد اندازه است. اینم عرشه. اینم آقا رضای خودمونه، استاد بزرگه. آقا رضا سر بچه رو در آورد، خیلی کمک کرد. اینجا هم عرش دیگه، بچه عرش.